و پدرها چی است؟ ما خدا خطا سین 18 سالگی البته بچه ها و دختران را تربیه های خوب کنیم، وظیفه هاشون و حقوق هاشون را بسونیم. امروز افسوس زن گرفته است از بچه حقوقش نمیدوند، دختر شوهر که رسد تیار نیست، حقوقش نمیدوند. در مابین 1 ماه و 2 ماه جنجال و در 1 ماه و 2 ماه مصیبت بالای مصیبت جدا شده است یا نمی؟ حالا چی برای چی پدرها شما بچه هاتون نمیگی نصیحت نمیکنی؟ برای چی؟ چون ناموس میکنی. تربیه‌گر معلم نخستین انشاءالله بچه و دختر کی است؟ پدر و مادر است. باور میکنه در نکاح بعضی مسئله ها را میپرسش دامله ها با نمیدوند، حقوقش نمیدوند، زن گرفته است. وای دختر شوهر که است صاحب عائله میشود، صاحب خانه میشود، نه ترتیب دارد نه انتظام. خفه نشید پدرهای عزیز. مقصد برای چی؟ چون که شما اکثر در سفر هستید، در مسافرت هستید، نمیکنی بچه خدا خود تربیه کنی. دختر دست تربیه موندگی است، در 10 سال و 5 سال یک میایی دیدار میبینی با میزنی میداری، کی تربیهش میکنه؟ امروز از تربیه بالکل جامعه دور شد. این گناه ها، این فساد ها، این عرقخوری ها، این زناگری ها، این فالبینی ها، این پرسنت ها، این دزدی ها، این دروغچگی ها از کجا است؟ از بی‌تربیتی است. عرب ها بیکار نمیگن که کیف یکون المربی تکون المربا. تربیه کننده چی خیر باشد، تربیه کننده همون خیر بشد. عزیزی من شما و 18 سال تربیه کنید مولانا تا سن 7 سالگیش پدر مادر تربیهش کند، 7 شید بعد مکتب میرد، بعد نزد ایشان استاد میرد. تا 7 سالگی چی کاری کردیش میکنیش؟ بچه میگه نظیر نهال است. عزیزی من یک نهال امروز نشینونی برای نهال تربیه کردن هر روز اعتبارش میتی، هر روز میبینیش، خواهش میبندی، در بخش آخرات میبندی، در بخش شب و روز کار میکنی که میوه میگیری موزیدگی بشود. نیکی انسان در چه برای چی تربیه نمیکنی؟ برای چی بچه ها و دخترات نه تربیه نمیکنی امروز؟ و یک امید با دنیا میاریش و یک امید لیکن از تربیه دور است. عزیزانی من چشمات نکشاید، ما دنیا کور کرد، پول و مال و چیز و چاره و کور کرد از تربیه دور شده است. آداب بودگی چیز نیست. من در کوچه ها بین آداب بودگی بین دختران است. امروز بالکل دختران بیشرم شدن، بی‌حجاب شدن، لباس های برهنه دارن. امروز ما ناموس بکنیم، مردها امروز ناموس بکنن از لباسی پوشیدگی دخترهای شما، لباسی پوشیده زنهای شما. برای پیغمبر بیکار نگفتی زمانی میشود که کاسیات العاریات، لباس پوشیدگی لیچکا می آید، لباسش میگه وظیفهش اجرا نمیکنه. بیچاره دختر حجاب کرده، سبکه همون حجاب شود، حجاب کرده تمام وجودش میتابد، اما حجاب است. حجاب شرط زمین است که لباسش کشاد باشد، همون لباسی که پوشد که اعضای زنش نمایان نشود، همین حجاب میگن. حجاب که تمام وجود زده بومگی است. تاش به حجاب کرده و حجاب نصف است و کاسیات العاریات نمیدرد، لباس پوشیدگی لیچکا. و باید وظیفه‌اش اجرا کنه. یا مردها را میره سرگرم شدن با ترسو گردش و به ناموس تو ترسو تو مردگی تو کلام ناموس دیگه تو بطرس نگردی و تو مسلمانی که تو الحمدلله مرد عورتش از در ناف تا دری باید که دانش باشد، با بطریکا با ریجه هایی که شب خواب رو است در کوچه ها به ناموس گشت است. ناموس هم در کاره یک بار به ناموس شده میم کرده. پیغمبر بزرگوار محمد صلی الله علیه وسلم بین اگر ناموسش میگشت مثل عروسی تای چادر بود. پیغمبر صلی الله علیه وسلم الحیا من الایمان، حیا از ایمان است. عزیزانی من ناموس کردن از ایمان است. نفهم قدر ما به ایمان شدیم هم قدر مقدر مسلمانی صورت بموند از خلاص، سیرت بگجا شد. مقدر مسلمانی که امروز تمام عالم ها هم عملش نمود و در این خدا مصیبت بالای ما شما آرد است. و دامله ها هم به عمل شد، پیشوا ها هم به عمل شد.
هرچند میگی باید که بشود بچه دست است. هرچند نصیحت ها، هرچند الحمدلله بود جناب عالی دین برای ما شما کشاده داد، برای پیشرفت کردن عقیم در دست میدید. این جوان ها رو بینید، عبادت ها، سریلیچ، پریلیچ، تمامی سنت ها را ترک دارد. زنهای ما شما رو بینید که کتابی هم نکنه دینه. پدر شما هسته، خدا کلان شما را معرف میکند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الرجال قوامون علی النساء. ما مردها را تربیت کنند آفردیم در بالای زنها، در بالای فرزندها، در بالای عائله. همون قدر به مسئولیت شدید. باور میکنید این روز 18 دورمده است. کلمه لا اله الا الله نمیدونه به چه مسلمان است. کسی که کلمه لا اله نمیدونی گرچه نماز خونی نمازت قبول نیست. اول تو ایمان آوردن در کار، اول الله شناختن در کار. باید بگو که لا اله الا الله محمد، این از خورسالیش کو، از گهواره باید تعلیمش دید، از گهواره تعلیمش دید. عزیزان من این روزه سین 18 اومدنه، از گهواره علم طالحت است. گر خواهی شوید در جهان خوش روی، از گهواره طالحت دانش جوی. عزیزان من امروز با ما داشتیم بچه ها را یک مازنگی پسر سر دانسته است. نبیده با مادر مینوسی بچه سرده بچه دختری خانه دیده میدی سرده پیداموز برای چه دخترهای مردم خار میکنی؟ با ما داشتیم انشاءالله خدا خواهد این بچه دارا امروز کرال دختر دارا خار دارن. خواهر نمش کرسش خواهر سر به کوچه چه طرف کوچه ای به ناموس خدا خداری خدا همترین بدترین شده بیاد. بعد دخترای نماز خانم خار دارن انشاءالله خدا خداری بد دیده میتید انشاءالله. بعد میبینیم در تاپ جاد بکنن زنی اوله زنی اول بگن اصله دیمش کسله سیمش مرگه خدا خواهد انشاءالله. دیم زن و سیم زن ها برفته سواته میدونم بعد میدونی که خدا خواهد زن چیه یکم زن چی کنه دویم زن چیه. اول حیات را نیست نکن. در مابین یک مردم 5-6 آیله جدا شد. تاییکانی چی نیست. بدبختی این اساسی تلفن که مرد وکی که گرد زند اجازه بده از این مرد که به ناموس شب و روز دخترها که گرد زند زن گرفته از باند بازی داشته است. نبینه این به ناموس نبینه تو کسی تو خدا خواهد دخترهای مردم فیلم که انشاءالله دختر تا فیلم میکنن زن تا فیلم میکنن خدا خواهد انشاءالله. دنیا خطاست است. این جهان تو از فعل ما ندا باز می آید سوی ما عکسی صدا. انشاءالله 5 سال و 10 سال بندی هست تا بکن انشاءالله خدا خواهد. مردم انشاءالله فیلم نکن. دخترهای مردم حضر نزن. دخترهای مردم خوار نکن. انشاءالله دخترت خوار بشود. از خدا بترس انشاءالله خدا خواهد. چی این جامعه چی شدیم؟ این شایی چی شدیم؟ چی شدیم؟ کجا شدیم وجدان دارا؟ کجا شدیم مردا بابای چی کاروای نگاه کجا شد؟ اما مسابقه شده؟ کجا شدیم تربیه‌گران؟ کجا شدیم بوسته مردای با غیرت و با دیانت کجا شد؟ امروز نصیحت کجا شد؟ بالکل نصیحت برمده برم. بچه هم گفته نمیکنم گفتی تاور همسایت میکنن گب در زن نمیگذارم زن گب در خانه نمیگذاری. اول میکنن شما معلم هستین شما تربیه کنین گذارین گفاتونه بگو انشاءالله خدا خواهد شب و روز در نصیحت کردن زبان تکندن برای چی؟ نصیحت گمشید چونکه شب و روز در دست یک تلفن ساعتها میشینی باور میکنی در کوچه ها سلامش میتی باید کی بدست کرد گذشته اصلا نمیدونم از بالای تلفن خواه رفتنم 1 ساعت کش انشاءالله 1 ساعت در خانت مجلسی خدا خواهد آدابی کن. کدامت کردی من گوهم یه هفته آیلت جمع کرده یک مجلس گذراندی در بالای آداب در بالای اینکه سلام در باب معامله مردم در کوچه ها کی کرد؟ نمیکنی وقتت نیست دیگه نه وقت میاری تلفن نه وقت میاری فوتبال نه وقت میاری
خونه داشتن وقت نه، خواب رفتن وقت نه، لیکن نیم ساعت و یک ساعت آیلند صحبت بزنده در وقت است. برای امروز بالکل جامعه بیاداب شد. امروز بالکل جامعه رای فساد رفته شده است. عزیزان من چشماتک شاهد مصیبت است. مصیبت است که بچه گفته نکنن. با مصیبت شکایت دارن هنوز در کوچه ها. بچه هم گفت منو میکنند. تو اگه پولدار شدی آخی پادر گفته میکنی. تو اگه پولدار شدی ساخر مادر گفته میکنی. که رکم بگیم مرا برگاه خلافت انشاءالله. مثل آخر بیچاره خاروزار چون تکرکاشو بپول در رسی گشته آیلش نخونش نپول نیست. ای ناانصاف رسی رفته در رسی گشته زنش بیچاره در اینجا مردی کن. تو چکر مرد که زنت در کوچه سر میتی چکر ویجدانه که خودت کار کتره خدا مرد کرده در سال توکی مونده. امروز من سرش میتی چی گپا چی واقعه ها چی ناخوشی ها سرش داده و بدبختی خدا زدن میبره خونش گفش برتافته است بدبختی خدا زدن با پیره بشکاله تلفون کاش گریفت است داده الله برانده سوده چون خدا زده پندار لطف خدا دولت برام فان کردن این متوخسرهای مردم داده انشاءالله برای تیدار بالات میزند پر خدا برای داده که مردم خیر کن محتاجون باید ما نکنیم بیبر حاجت شبراری ثوابه رو ترسیا بکنید ثوابه که تو نونش خریدته ثوابه که خلاقت بچه توی کنه تمیسی عبدالعزیز 4 تا بچه خلاقت پیش از حد رفتنش 4 تا بچه بیچاره را توی کنه دارن اینا مرد بگوش اینی نکتر خانهش را آر بردته خلاقت نانش بردته بچه یک دانش کرده ندارم خونون انا مردی نخواه افیلت کنی بدبخت همین است وظیفه تو پولداری بخت است انشاءالله خدا خواهد این پولداری اخوای خدا خواهد برداشته تو نمیکنی ندون خدا میزند انشاءالله خدا خواهد بسیار تگه پول یافته مردم ها را دختراش فیلم دارن زنای مردم ها را فیلم دارن و من با پول خدمه خلاص میکنم من با پول فلان میکنم این پول ساعت نمیخیرم تو آمرو تا نریزم آخر این زندگانی مردن است میگه حضرت آبروی نزد مولا بردن است و با آبرو برم یک آبرو از دنیا برم شرمنده وار نرم به ناموس نرم از دنیا خدا چرا احسان کرده در این جامعه مردم اگر هر کاری که میکنی جزا دارد هر کاری که میکنی انشاءالله مکافات دارد شاید زی مکافاتی عمل غافل بشه گندم ز گندم روید و جو ز جو چون این میگوید پیری معنوی هر چی کاری همان بیدرلی هر چی کاری همه بیدرلی آورا نشد خدا خواهد انشاءالله جوانی کاری کشکه نمیگیری یا سبزی کاری خدا خواهد پیاز نمیگیری حضرت لقمان حکیم استاد خوجهش گفتن کل بودن غلام بودن گفتن هم بچه هم امسال گفتن جو کن جو دار کاری گفتن هم چی کاری گفتن همه بگیری گفتن چی که کاری همون سه بگیری اولا نشا اگر در این جوانی دیکرار کلاشی البته جزاش بگیری خدا خواهد پیش الله هم پیش مردم هم جزاش بگیری چشمات و نقشای تربیه کنه انشاءالله خدا خواهد تو من مرده که گفتن زمان درازی میکن مردم حقوق دارد زنم حقوق دارد چیلی خودش میدانی زنها را حقوقش از مردان زن برنده است پیغمبر بزرگوار محمد صلی الله علیه وسلم زنهاش بینیاد حرمت میکردن عزت میکردن پیغمبر من خیارکم لنسایی بهترین مرد همان مرد است که با زنش خلق رفتار خوب دارد پیغمبر بها داد بهترین مرد گفتن که با زنش معامله خوب دارد زنش انشاءالله به نفقه تامین میکند زنش اعلام میخوروند میپوشوند خدا قرآن میگه نعوذ بالله من الشیطان الرجیم و عاشرهن بالمعروف یعنی شما گفت با زنها تو خوب زیبا انشاءالله خدا خود معامله کنی یعنی خودی میخورانیش گفتد مونم ششتی خری ششتیکش بیار گوش خری گوشتش بیار آش خری آش میاری نفقت تو تامین میکنی خدا خود
زنها را گفتی از حضرت فردوسی زنها را بس از یک هنر نشینند در خانه و زاین شعرانی نر. آقای زنه که وظیفه‌ش همین است خداخواد در خونه میشینند چیکار میکند انشاءالله خداخواد شعر بچه ها تولد میکنه، شعر بچه ها را به دنیا میارد، خانه تا خداخواد پاک میدارد، خانه تا آزاده میدارد، خانه تا انشاءالله نگاه میدارد. اولای حضرت بای عمر بود بین یک مرد میگه شکایت اومد، گفت خب گوش کن. از بالای زن شکایت پیش حضرت عمر اومد، منم گفت عمر را گفت شوهر زن من حرمت ندارد، یک نصیحت شکنه اومد که زن عمر داد دارد. گفت از ای عمر تو 125 دولت نه پرزیدنت باشی در خانه چای نیست، در خانه نمک نیست، جنجال که رساند با شوهرش. حالا این مرد گفت من شکایت کنم، این زنی گفت از من زنی من بابا تتر بس بیا خیر گشت رفت که حضرت عمر بود دیدم این مردی خدا اینجا بیا کجا آمدی. گفتن بالای زن شکایت بیا زنی شما زنی من میگذارید است. گفتن اینجا باشی بچه جان. زن گفتن این چراغی خانه است، زن گفتن انشاءالله تو را عرضه بد میگردونم، زنا نمیکنی با زنا نمیروی. زن خدا خواهد به تو فرزند تولد میکند، افقات میکند، لباسات میشود، خانه تا پاسبانی میکند. این کار نیست که تو در را پیش رای طلاق میگیری، در را گم کردن نمیخوای. گفت این کار نیست. ما شما هم سیاه گفتید در را یک ماه و نیم مانده چی فلان بود پیستان بود با بیچاره زن بیمار شود برده میپاکستیانش. ولی خدا خواهد او درد میتید خدا تنده. این انسان بیمار میشود صحت میشود. عزیزان من بینه با کار بینید اگر مرد بیمار شود زن خدمت کند ثواب بدست، زن بیمار شود مرد خدمت کند گناه بدست. نبینید اشاره دشمنات کجا یاد گرفتی؟ شما یک جایه میشین انشاءالله خدا خواهد هر دو میشین بعد حیات شیرین میشود. با امروز عروس میارن خاندان بعد فقط برای لباس امروز عروس که رسادیم برای لباسش در لباسش حساب میکرد اپت چی کرد. حیات از لباس عبارت نیست عزیزان من. یک تا لباس خدا خواهد 10 سال 15 سال میپوشید. حیات از معامله عبارت است، حیات از رفتار و گفتار شیرین عبارت است. همین امروزه میگم که همین امروزه خوشنامنا خودش که عروس نشی داشت و تا دین خودت گوسله بودی یکی بود گاو شدی تا دین ترام خطاها میکرد. بیچاره خوشنامن روپوشش میکرد، بیچاره خوشنامن در این جاش یالم نمیکرد، شکایت نمیکرد که هر میشاد آخی یه روز نه یه روز خدا خواهد میشاد. یکی امروز چیه یاد کرد در 1 ماه و 15 روز سیریف کردی شبراده این خوشنامنهای بدبختم کوچه به کوچه سیریف کلیش عروشی بوده بفرد است. فلان است فلان بود پیستان شده و تربیهش میکنی خدا خواهد. تربیه کننده انسان است. به خطا کی است؟ اگر بچه تا خطا شد اگر خوشنامنی باید حساب کند به حساب است. حتی اینکه جوانای بلد که خوشنامنش در یک تین نمیگرفته است. پدری و عروس پدر نه، مادری و مادر نه، خواهری و خواهر نه. دومز یک جو واقعه با اپت کم نمیزنی، با اپت کم نمیزنی و بیچاره دختر با کی کم زنی؟ خانه اپت نمیری، خانه اپت نمیری. این کدام شرط است؟ این بیعقلی است. خودت به اتا اپت زندگی کم میتونی؟ خودت کوچه در یه روز 3 بار رفته تا میبینی، در یه روز داخل 4 بار مادرت میبینی و عروس هم طبقی مسئله های فقهی هر روز جمعه حق دارد رفته پدر مادرش زیارت کنند. هر روز جمعه برش خودت انشاءالله خدا خواهد. برای چی؟ باید پدرت است و مادر شماست عزیزانی من. شما 2 پدر 2 عروس مادر داره. امروز داماد بینید خدا خواهد. امروز همون بیچاره و بچه دخترش این داده بچه هم گفته قبولش میکنه خانش نمی. باید همون دختر خدا خواهد 1 ساعت بعد خاندان بیاید باید دختر هم قبولش میکنه یا بیگانه گفته که نیست. شما گو آلیش میشه
شما خانه وی در فرزند میشین، وی خانه شما در فرزند میشه. وی هم پدرتون است، وی هم مادرتون است. عزیزی من حیات نبراد. این دشمنای اسلام شما را کور کرده، شما را همیخه طبقه ها را جدا کرده، با شما طبقه ها را جدا میکنشته. این بچه داری بوز کرار، این دختره بیچاره در سیدای ما نیسته. سادیم دامنا جان، ما دختر داده در بلا مونده. این دختر که حامله شود برای مادر نگاه کنه. به ناموس باید خدمتی تو داره کن. این کدام خدا خود ایمان است، کدام وجدان است که بیچاره بیمار شد بری پاتایش. چی هستی؟ کجا رفت هستیم ما از اسلام هم دوریم، از دنیا هم دوریم. امروز کلمان خدا خواهد ظلم داشت، یعنی خسروخ شما خدا خواهد ظلم شه جواب شه میگیری. پیغمبری بزرگان محمد صلی اللہ علیہ وسلم حیات خون خود که یک ظلم کنه، هر روز یک کارچت کرد میفارد، هر روز یک حقارت کردن گیرد میفارد. حقارت کردن این منافقی است. علامت منافق 4 تا است. گپ زند دروغ بگرد. عزیزان من امروز بالکل دروغ چشیده، بالکل تلفن کرده بیگانه دختر کرده گپ میزند، شوهرش پرسد دیگه زنش پرسد نمیدونم هیچی نمیگرد، با دومش میکنه کار نباشد فلان پیستان. این علامت منافقی است. منافق دوزخ پسترینش میره اینات نفرم. گپ زند دروغ میگم، وعده کنه خلاف بکنه. وقتی که وعده میکنه خلافی کارش میکنه. امروز من بینید این مردم ها که ایسته گشتیم پلا را گرفت یه فنش داره، یک بابت تخلاقه سال شده پول شدن نتی منافق با نماز میکنه بازش. بیچاره را کینت داره انشاءالله خدا خواهد. این تمام سوداگران با داد اومدیان گرفته است گرفته بنفته است. از خدا نمیترسی تو منافقی. گرچه نماز خوانیم الله سبحانه و تعالی نماز نه فایز نیست، برکات ندارد. سیوم میگیرد امانت گیرد خیانت میکند. اگر امانت یگان کسی است و کمی امانت نزدی تو بستد، همون امانت خیانت که کردی منافق هستی. از خدا نمیترسی انشاءالله خدا خواهد. از الله یه هم مهربان بترس. از خدا ترسیده انشاءالله طاعت عبادت نماز خوانی ارگینال شو. فریب نکن مردمان امروز مردمان امروز ظلم نکن، الا جواب میتی پیشی الله سبحانه و تعالی. این دنیا مگذره داری خدا خواهدی شد. برای همین امروز دعا اجابت نشدست است. چون نشدست است؟ چون که بالکل همه دروغچی، همه کیدت، همه فریبگر، همه نیران باز شد. اگر از که من خفه شد در کار شد من حجتت کنم میتی در کار باشه حجت کتی میکن. لیکن ایزای مومن حرام است، از خدا میترسم. اگر ایزای مومن حرام نمیبود فرد و نخم کتی انشاءالله خدا کرد کی در کجا چی شدست است، چی حالت شدست است، یک به یک میکنید. برای این پیغمبری بزرگتن که کار پیش از وقوع شدنش پیش گیره. برای چی کار پیش از وقوع پیش نمیگیری؟ بیچاره سوداگران دورمدم یک دکان 4 تا دفتر قرض میگه 30 ساله فعالیت کاریم من باید مونده برای حج پیش برم. 30 ساله یعنی قرض استاده میگه مرده برای پیش داملا جا با قرض مری الله نمیبخشد. انسان 2 حق دارد، حق الله است، حق العبد است. حق الله نماز است، روزه است، زکات است، حج است. خدا خواهد میبخشد، نخواهد جزا میدهد. لیکن حقی که بین دو بنده میشود الله نمیگذارد. حتی موری اگر در قبر شنگت میزند فرشته تا میگد قرض ادا نکنه که شاهده نمیشود. قرضدار جنازش درست نیست. من التماس میکنم کسی که قرض بلند دارد بگو من پیشوا باشم جنازش میدارم اینچید. چی هست این مردم فریب کرده گشته؟ پول داره نمیتیه نا انسان، پول داره در چون تکش. پولیس داده پولی چیزی هم تا بدبخشیدی نه. باید گرفتارش آسونه، تا گرفتارش هم میبره. ما را پیچلک بزن در اطلاف اکا جان خدا 15 روزک 20 روزک سهر میبینی که یک کوتی نرسیده. این بیچاره را دوله نکنه شما. و بیچاره سوداگرها چندینش دروازهای
سوداش بس من که بای جانم بچه هاش من پرسیدم که یک مگزینی تیسی چی گفته این استایی بود تیسی چی گفته به جانه کشای تیسی چی بشمته رسواشی در خلافت شهری یا تو تیرکون نگرفته گشته گفتم برادر برای چی دکانم محکم کردی میگه دامنا میگه قرضا دستاشی اما گرفته با میکش رساده است بعدش قسم خورده است از خدا زده با قسم بازی نکن با پشیمان رفته است من با قرآن قسم میخورم من با قرآن قسم میخوری که من این پولا نگرفتم نه که گرفتاشی جواب بده آره نشم زنشم یا نه نمونده است ناانصاف زنشم زن میمونم با زن و قسم میخورم که من پولا نگرفتم گرفته که پولا خدا میزند تو با قسم بازی نکن خدا خواهد انشاءالله من هر قسم خورده میدونم که امروز نون نمیاد بخورم هر قسم خوردگه که امروز گریسته گشته تو با خدا بازی نکن خدا خواهد $1000 خدا خواهد 10 میلیون و 20 میلیون تا با خدا بازی نکن گفتی حضرت بهادی نقشبند شمشیر خدا صدا ندارد بعد از زدن دوا ندارد شمشیر خدا نمیبرد خونت فخص برد کورم نکنه پیست نکنه مخاوت نکنه انشاءالله خدا خواهد هر که اون کس از پتی بینی زده میبرد بعد گریه میکنی بعد دار میگوی بعد انشاءالله خدا خواهد از الله نمیترسی از خدای مهربان نمیترسی از خدا دستوری کار کن توری معامله کن توری رفتار کن چون با همین درجه مسلمان رسید حتی امروز کافر از مسلمان ها نفرت دارن نداری من شهرهای روسنده بینن بیچاره کارش فرمیده ساده است پولی باید دزیده و دست است از خدا نمیترسی یا ای کافر او ای بنده خدا نیست بگویی گفتی مولا میگه بخاری سوی کافر هم مبینی مبادا که فروزد شمع دینی میگه کافر هم بچهش میبد نبی اگر خدا بخواهش انشاءالله اولیا میشود خواهد انشاءالله عالم میشود چندینش بیچاره پولا زده آمدی چندین بچه‌ها کار فرده پولاش ندادسته و حرام از زندگیت همه آیلت نمیخونی نمیفهم نکنی بعضی خدا خواهد پس نکاح میان را شده مردم فیلم کرد پولاش خود از خود نمیترسی از الله عالم تو ناموس نمیکنی او بیچاره هم به یک میپرفته زندگی من ناز بکنم بچه یکامو میخورونم میپوشونم و یا فیله بشکنم خدا خطا هم فیله بخری من خدا خود یه پیغمبر میگم کسی را که فیله بکنی البته فیله بکنم انشاءالله یه روز هم که داد بشوی خدا باید اف بندازیم را ولی بعض وقت شکشت است از کن همچنان میشه مردم اگر خدا خود غارت کنی همچنان میشه جزاش از عزیزانی من چشمات کشا نتانی پس ردیگی نکن انشاءالله خدا خواهد نتانی برام کارک نکنون یک سو میای 10 سو میای بیا حلال آیلتی بخیر از خدا بترس انشاءالله خدا خواهد این حرام است کسی که حقی کس هم میخورد حقی کس میگن لذت بلد برکامد گلوگیر باشد روز قیامت و روز قیامت گلوت ندارد و صاحب حق پیغمبر گفتن که میدانین شما مفلس ها کی هستند صحابه گفتن مفلس همی کسی میداریم که پول ندارد چیز ندارد روز قیامت همچنان مفلس ها میآید گفتن صاحبای یعنی قرض تمام طاعت عبادت چه میگیرن تمام گناه در سرش میپرتن نمازخواه باشم دوزخ میروی از خدا بترسی روز از خدا نمیترسی تا اگر از قیامت بترسی روز قیامت رستاخیش بترسی کار نمیکنی این کار نزدیک هم نمیکنی تو ایمانی بقوت هم نداری کار کسی که میکنن یه چاره بعد جوان میگد 2 ماه 3 ماه میگد کار کردم پول من ندادم میگد میشیاری من دیگه جاگیش نمونم یه چاره میگد هیچی پول گرفته میگه خودش کار نمیده گرفته برفته از خدا ناموس نمیکنی از خدا نمیترسی من بیچاره 3 ماه بیکار کار کرد آیله شوم زندگی شه روزگار شه بچه خدا خواهد نیت که تی برفت و فیلم کنه بخور تو مسلمانی باید و حقیقی ایمان داری باید از الله ترس عزیزانی من ایمان مستحکم که انشاءالله خدا خواهد حلال زندگی کن امام حنبلی صاحب مذهب است عروسش میفت که دایم یا امام ما گشنگم بریم و حرام نخوریم که عذاب خدا نطاقت نداره
حلال را حساب، حرام را عذاب است عزیزان من. ولی حرام عذاب دارد، ولی عذاب چه میکشی انشاءالله خدا خواهد. عذاب چه میبینی بعد که وقت میگذرد. این از خدا ترسید انشاءالله خدا خواهد. همه ما انشاءالله خدا خواهد حرکت کنیم تا عبادت کن، نماز خونم عزیزان من. سبب همش به نمازی است، یا که نماز خوانم حالی فیض نمازم، نماز شیرین لذتاش نمیدونم که خدا میگه این الصلاة تنها عن الفحشاء و المنکر. نماز میگه شما را از کارهای فحش و فاحش باز ندارد، لکن ندادت و نماز نیست. نماز میگه سری صدق و صفا نیست اگر در کعبه گذاری روا نیست. این نماز که پاونه اگر کعبه نخونش روا نیست. حاجی برفته اگر 63 میلیون در پولی حروم کتی براو خداش تا قبول نمیکنه. خدا همچنین قبول میکنه پاک باشی، حلال باشی، پولی حلال داشته باشی، یا که بچه اکاده دوزی خورونده ساده. میدانی ما نبت من الحرام اولا بالنار. پیغمبر اون چه که میسبزانی به دنیا میار میگه حرام و دوزخی است. فقط بیچاره همون بچه اکاده دختراتا هزمی دوزخ چی میکنی فقط. همین مسلمان شوی ارگینال شو، مسلمان شوی حقیقی شو انشاءالله. مسلمان باش از تصدیق جانی، نه اقرار است و نوکی زبانی. اخوان بلو که زبان مسلمان تا کشت نگیری. مسلمان دوست امروز، مسلمان عرقخور، مسلمان زیناگر، مسلمان پرسنچیک و پرسن داده سده. مسلمان دوست، مسلمان دروغچی، مسلمان فریبگر. اما کجا رفتیم از ایرانی؟ این کجا شد این نماز؟ اثرش کجا شد؟ این طاعت عبادت اثرش کجا شد؟ خود بالکل فساد نبرفته. از الله نخواه نترسه. عزیزانی من خزم خدا در معصیت های گناه زیاد شدن گیره الله بلاش اومدن بگیرد. شما با تاریخ قرآن یک قسمش تاریخ است، با تاریخی پیشین مردمان نظر انداز. همون قومای سرکش، قومایی که بدبخت شدن الله یک قدر تازه کرده است. نست و نابود من صالح علیه السلام قوم آدبی. آد قومش میگه چنان جوسه های کلان کلان داشتن، خانه های بلند بلند داشتن. سوره فجر تفسیرش خون ولم یخلق مثله بلد. خدا میگه مثل این میگه ما شهرها نآفریدیم. همش بود پرستید، گوساله پرستید، شیطان پرستید. حضرت صالح گفت شو مذاقش کردن، گفتن تو جنی شدی. گفتن ای مردم گرد لا اله الا الله گفت نماز خون.